سلام، خوب هستین؟ والا تقریبا یه ساعته دارم فکر میکنم وقتی میخوام سلام کنم باید چجوری سلام کنم. مثلا بگم سلام و درود، سلام خوش اومدین، نمیدونم شما من بگیم باید چجوری سلام کنم. آقا سلام و خوش اومدین به اولین برنامه‌ای که میخوایم از داخل یوتیوب با هم دیگه. قشنگ بود؟ نمیدونم. و سلام، خوب هستین؟ خسته نباشین. من یه استودیو کوچیکی اینجا ساختم. استودیو که نمیشه گفت، چند تا نور بذاری و کامپیوتر اینا نمیدونم میشه استودیو گفت یا نه. ولی خب یه چیزایی آماده کردم، یه چیزایی میخوام آماده کنم، یه نقشه‌هایی دارم، یه فکرایی دارم، میخوام با هم دیگه یه کارایی بکنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. به هر حال خیلی خوش اومدید. مرداد هستم. این اولین ویدیوی من از این مکان هست و امروز میخوام در مورد اون سوالی که داخل این اینستاگرام طرح کرده بودم با هم دیگه صحبت کنیم. خب این چیزیه که من امروز برای شما آماده کردم تا بهتون نشون بدم. کاملا سعی کردم شبیه اون چیزی باشه که توی واقعیت هم اتفاق میفته. یعنی ما اینجا یه تیر بتونی داریم که خب دیگه به هر حال تیر بتونی رو نمیتونستم اینجا براتون بیارم و این کف بالاست، این کف بالاست و این همون سقف پایین. ببینید وقتی که این بالا مثلا داره ماشین لباسشویی کار میکنه یا مثلا داره جاروبرقی کار میکنه یا اصلا یه نفر داره اینجا درام میزنه، غیر از این که یه صدایی به پایین میاد، یه ویبریشنی، یک لرزه‌ای هم به پایین منتقل میشه. خب و اومده این سیستم چیکار کرده؟ اومده این سیستم به وسیله این کانال ها که خب همه میدونیم چیه، این کانالاییه که باهاش پلاستیبورد وصل میشه، ولی اومده یه سیستم جدید اختراع کرده. اومده به وسیله این کانال هایی که به این کلیپس ها وصل میشه این پلاستیبورد رو روش نصب کرده. حالا فرقش با سیستم معمولی چیه؟ فرقش توی این کلیپس ها و این کانال هاست. این کلیپس ها اون قسمتی که این پروفیل های آهنی بهش وصل میشه رو به وسیله این جیری که اینجا هست، امیدوارم ببینید اینو، این جیری که اینجا هست میاد جدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی این سیستم سقفی که پایین هست که این پروفیل داخلش میره به این صورت به راحتی داخلش میره، به وسیله این پیچ نگه داشته میشه که این پیچ به وسیله این واشری که زیرش ببینید یک جیر هست، حالا یک رابر هست و این بالا هم یه رابر هست که این رابر یا همون جیر هم اینو جدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی این سقفی که در بالا هست هر چقدر ویبراسیون ایجاد بکنه وصل میشه به این پیچی که به این رابرها وصله و اینا داخل خودشون موادی دارن که اون لرزش رو جذب میکنن و لرزش رو به این فریمی که این پروفیل های آهنی رو نگه داشته که ما پلاستیبورد رو بهش نصب میکنیم انتقال نمیدن. یعنی اومدن چیکار کردن؟ یعنی اومدن این قسمت رو با این قسمت که پیچ رو نگه میداره کاملا به وسیله این جیر جدا کردن. خب همونطور که میبینید این سقف ماست. تصور کنید سقف ماست. این هر چقدر که ویبراسیون از این ور وارد بشه همین الانش هم گوش میکنید این ضربه رو داره جذب میکنه، اصلا به دست من منتقل نمیکنه. توجه هستید؟ یعنی چی؟ یعنی اومده این سیستم کاری کرده که سقف پایین از سقف بالا کاملا جدا بشه به وسیله این کلیپس هایی که مخصوص هست و بعد هم اومدن چیکار کردن برای اینکه محکم کاری بشه کاملا جلوی صدا رو بگیرن، 2 تا پلاستیبورد ساندبورد اینجا نصب کردن. فرق پلاستیبوردهای ساندبورد با پلاستیبوردهای معمولی اینه که مثلا تصور کنید دنسیتی پلاستیبوردهای معمولی خیلی پایینه. اونا معمولا همون شیت همون اندازه حدود 15 کیلوگرمه، ولی شیت های اینا حدود 27 کیلوگرمه و اینجا میتونید شما یه لایه بندازین، میتونستم 2 لایه بندازین و بین این 2 لایه باز بیاین یه نوع دیگه از همون جیر یا همون رابره
مخصوص استفاده کنین که این هم صدا رو به خودش جذب میکنه. اینا ادعایی که داره این کمپانی، اینا رو بذارم کنار. این کمپانی که ما براشون نصب میکنیم، پاراتونو داخل منچستر، ادعایی که این کمپانی داره میگه آقا میوت کلیپ سیستم، اسمش هم اینه، میوت کلیپ سیستم. بعد میرسیم حالا ببین کیا درست جواب دادن. ادعایی که این کمپانی داره میگه من تقریبا صدا رو میرسونم به درجه حذف. ببینید دقیقاً اون چیزیه که ما توی اون بانک اجرا کردیم. چوبا میاد، بعد این سیستم فلزی میاد و بعد به وسیله اینها اون سیستم فلزی به سقف نصب میشه. اینا نه ارتباطی با آتیش داره، نه ارتباطی با زلزله داره. در عین حال اون استانداردهایی برای فایر رو اینا پاس میکنه ها، ولی دلیل اصلی که اینو اجرا میکنن فقط ویبراسیونه. یعنی حتی صدا به تنهایی هم نیست، ویبراسیون و صدا، یعنی لرزش و صدا. اینا بیشتر فوکوس این سیستم روی لرزشه. خب بریم ببینیم که چه کسانی سوال ما رو درست جواب دادن و از بینشون قرعه کشی کنیم. خب من رفتم یه نفسی تازه کردم اومدم. قبل از هر چیزی خواستم ازتون مستقیم از همین دوربین ازتون واقعا تشکر کنم. خیلی ممنون، تا الان خیلی حمایت کردین و باعث شدین من انرژی بگیرم. رفتم دیروز این شابلون رو ساختم فقط به خاطر اینکه براتون قشنگ بتونم تصویری توضیح بدم. فکر نمی کنم خود شرکتش هم به این قشنگی شابلون ساخته باشه و قشنگ توضیح داده باشه که مثلا این پرستوردی که میاد روی هم و این اینسولیشنی که اینجا میاد برای صدا و این کلیپسا و اینها قشنگ توی تصویر ببینید که من دارم درباره چی صحبت میکنم. و ممنونم ازتون که خیلی حمایت میکنید. سابسکرایب فکر نمی‌کردم به این زودی به این تعداد برسه. خیلی خوشحالم از اینکه پیج یوتیوبی هم داره دیده میشه. ممنونم ازتون. و رسیدیم به قسمت قشنگ جریان، مسابقه و جایزه. یه خبر خوب براتون دارم و یه خبر بد. اول خبر بد رو خدمتتون عرض میکنم. خبر بد این که هیچ کس نتونست اسم این سیستم رو به من بگه. اسم این سیستم رو خیلی اشتباه کردن با سیستم ریل معمولی، قوطی معمولی، که اصلا من توی ویدیو هم اشاره میکنم ما اینسولیشن رو میزنیم، همه کارا رو کردیم و باز توی ویدیو هم اشاره میکنم روی چوب مستقیم در انگلستان پلاستربورد زده میشه و حتما باید اونجا اون لامپه روشن میشه توی مغز. بعد اون لامپه روشن میشد که اگر این همه اینا انجام شده پس چرا رفتن و دوباره اون زیر قوطی کشی کردن؟ به خاطر اینکه ما توی آیین‌نامه‌ای که داشتیم برای اون قسمت تجاری حتما باید ما از سیستم میوت کلیپ سیستم استفاده میکردیم، چه به صورت دابل چه به صورت سینگل، ولی در هر صورت باید حتما از این سیستم که باعث میشه جدا بشه سقف پایین از کف بالا استفاده بشه تا لرزش و صدا به هیچ عنوان به پایین منتقل نشه. حالا به خاطر اینکه ما برنده‌ای نداشتیم من تصمیم گرفتم، به خاطر اینکه این پول رو کنار گذاشته بودم، یه خواهر دارم توی ایران که میرن روستاهای خیلی دور و به بچه‌های کم بضاعت لوازم التحریر و لباس هدیه میدن. این 50 پوند رو میفرستم واسه خواهرم و ازش میخوام که برای بچه‌های کم بضاعت لباس و لوازم تحریر اینا تهیه کنه و فیلمش هم حتما میگیرم و میفرسته برام و داخل استوری یا پست حتما براتون پست میکنم. خیلی ممنونم از حمایتتون. در آخر خیلی عشقید، مواظب خودتون باشید. مرسی.